به نام خدا. ضمن سلام و عرض ادب خدمت شما عزیزان، فولادی هستم با تحلیل یکی از تست های ترکیبی کنکور سال 1403. سوال رو میخونیم. با توجه به شکل زیر و با فرض اینکه مناطق مورد نظر در داخل بدن جاندار قرار گرفته باشند، کدام عبارت نادرست یا غلطه؟ خب میخوایم دنبال گزینه غلط بگردیم. شماره ها رو هم که مشاهده میفرمایید در داخل بدن هستند. گزینه اول: در حدود منطقه 4 بخشی وجود دارد که اوریک اسید و آب موجود در همولنف ابتدا به آن وارد میشه. خب ما میدونیم بخشی که اوریک اسید ابتدا بهش وارد میشه لوله مالپیگی هست و لوله مالپیگی پس از آنکه آب و همولنف رو دریافت کرد اونها رو به روده باریک میریزه و از بدن دفع میکنن. البته مقداریش در راست روده آب و یونها بازجذب میشه و اوریک اسید دفع میشه. خب همونجور که مشاهده میفرمایید لوله مالپیگی در حدودای منطقه 4 هست و این گزینه درست است. گزینه 2: در حدود منطقه 3 بخشی وجود دارد که ارتباط یافته‌های بدن را با محیط فراهم میکنه. چیزی که ارتباط یافته‌های بدن با محیط رو فراهم میکنه در واقع همون نایدیس ها هستند. نایدیس ها هم طبق توضیحات کتاب در کنار تک تک سلول ها قرار گرفته، انشعابات پایانیشون، و همونجور که توی این شکل هم مشاهده میفرمایید در حدودای منطقه 3 نایدیس مشاهده می شود. پس این گزینه هم درست است. در حدود منطقه 1 یعنی سر جاندار بخشی وجود دارد که با طناب عصبی شکمی در ارتباط است. اول یادمون باشه که برخلاف ما که طناب عصبیمون یعنی نخاعمون از نوع پشتی هست، در ملخ و حشرات طناب عصبی از نوع شکمی هست. طبق این شکل که مشاهده می‌فرمایید در منطقه سر می‌بینید مغز قرار گرفته و ارتباط داره با طناب عصبی شکمی توی اونها. همچنین توی این شکل از کتاب زیست دهم مغز جاندار رو می‌بینید که در منطقه سر قرار گرفته و با طناب عصبی در ارتباط هست. طناب عصبیش هم مشاهده می‌فرمایید که از نوع شکمی هست. خب پس این گزینه هم درست است. در حدود منطقه 2 بخشی وجود دارد که همولنف را به حفره‌های بدن پمپ می‌کند. خب وظیفه پمپ کردن همولنف به حفره‌های بدن با قلب هست. همونجور که توی این شکل مشاهده می‌کنید قلب ملخ از نوع پشتی هست و در سطح پشتی بدن قرار گرفته، ولی قسمت شماره 2 در این محوطه قرار گرفته و در این ناحیه قرار میگیره. پس این گزینه غلط هست، زیرا قلبش همونجور که گفتم از نوع پشتیه. امیدوارم پیروز و موفق باشید. خدا نگهدار.